سایت به سرم مستدام باد، لطفت همیشه زخم مرا التیام داد. وقتی انیس لحظه تنهاییم تویی، تنها دلیل این که من اینجاییم تویی. هر شب دلم قدم به قدم می کشد مرا، بی اختیار سمت حرم می کشد مرا. با شور شهر فاصله دارم کنارتان، احساس وصل می کند آدم کنارتان. بانو تمام کشور ما خاک زیر پات، مردان شهر نوکر و زنها کنیزهات. خوشبخت قوم و طایفه ما مردم قمی، جاروکشان خواهر خورشید هشتمی. اعجاز این ذریح که همواره بی حد است، چیزی شبیه پنجره فولاد مشهد است. من روی حرفهای خود اصرار میکنم، در مثنوی و در غزل اقرار میکنم. ما در کنار دختر موسی نشسته ایم، آینه ایم و محو تماشا نشسته ایم. اینجا کویر داغ و نمکزار شور نیست، ما روبروی پهنه دریا نشسته ایم. بوی مدینه میوزد از شهر ما، بیا. بوی مدینه میوزد از شهر ما، بیا. ما در جوار حضرت زهرا نشسته ایم. از ما به جز بدی که ندیدی ببخشمان، از دست ما چه ها که کشیدی ببخشمان. من هم دلیل حسرت افلاک میشوم، روزی که زیر پای شما خاک میشوم انشاءالله.